5 6 7 8 9 10 خوبه بازش کن. خبر فوری قیمت بنزین 25000 تومان شد. 25000 تومان شد. بدبخت شدیم دیگه. بدبختی دوباره. 25000 تومان یک لیتر بنزین یعنی بدبختی ایران. حرفی ندارم. من خودم لیتر 3000 تومان مشکل داشتم دیگه، با 25000 تومان واقعا دیگه نمیشه کاری کرد. ببین یه چیزی بهت بگم، این جوک نیستا، میبینیمش. بنزین گرون میشه، سیب زمینی گرون میشه، پیاز میشه، اجاره خونه، همه چی گرون میشه. اگه ما بخوایم لیتر 25 تومان بگیریم این مردم چجوری بتونیم کرایه بگیریم؟ چرا بنزین باید 25؟ ما که همه چی داریم تو مملکت چرا باید بنزین بشه 25000 تومان؟ چرا آخه؟ چقدر جوونامون کشته شدن به خاطر اینکه گفتن مسئولین گفتن ما هم خودمون صبح جمعه فهمیدیم. منم صبح جمعه فهمیدم. عصبی شیم، ناراحت شیم. چرا ناراحت نمیشیم؟ چرا نمیدونی خیابون؟ آره تفکر من خوب میشناسه. موقعی که من 25 دادم من مسافر 50 تومن بشه 100,000 150,000. خب برای من نمیسره به منتهی. من واسه برم خریدم گرونتر بگیرم، همه چی رو بنزینه دیگه. رو همه اثر میذاره، رو مسکن اثر میذاره، رو کرایه ماشین اثر میذاره، رو پول درمان اثر میذاره، دارو اثر میذاره. یکیشون گفتن شما میگین؟ خب اگه گفته باشن اشتباهست. من حس میکنم آقای جلیلی باشه. هیچ کدوم رو دنبال نمی‌کنم. حتما آقای قالیباف. جلیلی. من به نظرم نشیده بودم. جمله رو خب مشخصه اصلاحات‌های پزشکیان. آقای پزشکیان گفتن نم جا میندازیم قیمت بنزین رو. نه یه هم بگیم ما دیگه اصلا همه چی رو به همه چی رو به تنمون مالیدیم. هر کدوم گفتن اشتباهست. من نمیدونم کی گفته. به کلا پزشکیان میگه ولی جلیلی همچین آدمی نیست که به خاطر مردم این همه تورم داریم. اینم بیاد روش. پزشکیان مثل این که گفت اگر اشتباه نکنم درسته؟ ولی من خودم به آقای پزشکیان رأی دادم. اگه اینجوری باشه هر دور دوم رأی نمیدم. اصلا رأی نمیدم. تک تکشون رو دقیق میشناسم. جناب آقای آخوندی رو، واعظی رو، آقای نمیدونم آقای ظریف رو، آقای جهرومی رو، تک تکشون رو قشنگ میشناسم. عیون نشین ها، اشرافی نشین های بی‌دردن. در همین بنزین ایران گرون کردن. فاندی اون طرف دیدم پیدا بازار آزاد داره. یعنی همین 20000 تومان. همین 25000.